به این نقشه نگاه کنید. هر سال بیش از 5 تریلیون دلار کالا از این مسیرها عبور میکنه. اما یک کشور وسط این نقشه وجود داره که میتونه کل این بازی رو تغییر بده. افغانستان. الان ممکنه بگید چی؟ همون افغانستانی که 3 سال پیش همه فکر میکردن تموم شده؟ درسته، همون. چون چین چیزی دیده که بقیه ندیدن. چیزی که باعث شده تا الان 62 میلیارد دلار سرمایه گذاری کنه و قراره تا سال 2030 این رقم به 100 میلیارد برسه. امروز میخوام باهاتون یک راز بزرگ جغرافیا رو در میون بذارم. راز این که چرا افغانستان ممکنه تبدیل بشه به مهمترین کشور آسیا. پس تا آخر با من باشید، چون آنچه قراره بشنوید نگاهتون به نقشه جهان رو برای همیشه عوض میکنه. سال 2013 رئیس جمهور چین شی جین پینگ اعلام کرد که قراره بزرگترین پروژه زیرساختی تاریخ بشریت رو شروع کنن. اسمش کمربند و جاده یا همون جاده ابریشم جدید. تا الان چین بیش از 1 تریلیون دلار روی این پروژه خرج کرده. اما نکته جالب اینجاست که افغانستان توی این پروژه نقش کلیدی داره. چرا؟ چون اگه نگاه کنید به نقشه میبینید که افغانستان دقیقاً توی مرکز آسیا قرار گرفته. از شمال به آسیای مرکزی متصله، از جنوب و جنوب شرق به پاکستان، از شرق به چین و از غرب به ایران. بر اساس اسناد رسمی دولت چین که در سال 2021 منتشر شد، افغانستان به عنوان پل طلایی بین آسیای مرکزی و اقیانوس هند شناخته شده. این یعنی چه؟ یعنی اینکه کشورهایی مثل ازبکستان، تاجیکستان، قزاقستان، ترکمنستان که الان مجبورن کالاهاشون رو از مسیرهای طولانی به دریا برسونن، میتونن از افغانستان استفاده کنن. طبق گزارش بانک توسعه آسیا، اگر مسیر افغانستان کامل بشه، هزینه حمل و نقل از آسیای مرکزی به بنادر جنوبی 40% کاهش پیدا میکنه. این یعنی میلیاردها دلار صرفه‌جویی در هزینه‌های تجارت جهانی. در واقع مسافت از آلماتی قزاقستان تا بندر کراچی پاکستان از طریق افغانستان 2400 کیلومتر است. اما از طریق روسیه 4800 کیلومتر میشه. ولی چین فقط به فکر صرفه‌جویی نیست. اونا یک استراتژی بزرگتر دارن. میخوان وابستگی آسیای مرکزی به روسیه رو کم کنن و این کشورها رو بیشتر به خودشون وابسته کنن. افغانستان توی این استراتژی نقش کلیدی داره. چینی‌ها میدونن که کنترل این مسیر یعنی کنترل تجارت 75 میلیون نفر جمعیت آسیای مرکزی که اقتصادشون بالای 400 میلیارد دلاره. همچنین چین با این پروژه میتونه دسترسی مستقیم به منابع عظیم انرژی آسیای مرکزی پیدا کنه. ترکمنستان 4مین ذخیره گاز جهان رو داره. قزاقستان یکی از بزرگترین تولید کنندگان نفت آسیاست. اگر این منابع از طریق افغانستان به چین برسه، چین دیگه وابسته به خیلی چیزا نخواهد بود. خب حالا بیایید راجع به عملی ترین بخش این پروژه صحبت کنیم. راه آهن. طبق اسناد رسمی که بین چین و پاکستان در سال 2022 امضا شده، قرار خط راه آهنی ساخته بشه که چین رو مستقیما از طریق افغانستان به بندر گوادر پاکستان متصل کنه. این پروژه شامل 3 بخش اصلیه. اول، خط راه آهن از کاشغر چین تا کابل که طولش 900 کیلومتر است. دوم، خط راه آهن از کابل تا اسلام آباد که 700 کیلومتر طول داره. سوم، خط راه آهن از اسلام آباد تا بندر گوادر که 1200 کیلومتر است. الان ممکنه بگید این که خیلی مشکله، کوه‌ها و دره‌ها و درسته. اما چینی‌ها قبلا کار غیر ممکن رو کردن. اونا تو تبت و شینجیانگ راه آهن ساختن جاهایی که هیچ کس فکرش رو نمی‌کرد. راه آهن تبت که به بام دنیا معروفه، در ارتفاع 5000 متری ساخته شده و از 675 پل و 550 کیلومتر تونل استفاده کرده. بر اساس گزارش شرکت مهندسی راه آهن چین، فاز اول این پروژه که شامل بخش کاشغر تا مزار شریف هست، قرار تا سال 2027 تکمیل بشه. هزینه این بخش 15 میلیارد دلار برآورد شده. این بخش شامل ساخت 127 پل و 89 کیلومتر تونل میشه
که از جمله اونها تونل واخان 35 کیلومتری هست. اما چرا چین این همه پول خرج میکنه؟ جواب ساده است. الان کالاهای چین باید از طریق دریا و کانال سوئز به اروپا برسن. این مسیر 45 روز طول میکشه و مسافتش 21,000 کیلومتره. اما اگر از طریق افغانستان برن میتونن توی 15 روز و با مسافت 6,500 کیلومتر به اروپا برسن. فقط یک محاسبه ساده. چین سالانه 2.6 تریلیون دلار کالا صادر میکنه. اگه فقط 10% این کالاها از مسیر افغانستان برن، صرفه‌جویی زمان و هزینه میلیاردها دلار میشه. هر کانتینر که از مسیر دریایی به اروپا میره 2500 دلار هزینه داره، اما از مسیر زمینی 1800 دلار میشه. علاوه بر این، مسیر دریایی همیشه خطر بسته شدن داره. تنگه هرمز، کانال سوئز، تنگه مالاکا، هر کدوم از این نقاط اگه مسدود بشن، تجارت چین فلج میشه. اما مسیر زمینی از افغانستان کاملا تحت کنترل خود چین و متحدانشه. جغرافیا سرنوشته. افغانستان دقیقاً توی مرکز آسیا قرار گرفته و این اتفاقی نیست. این کشور سرحد مشترک داره با 6 کشور: ایران، پاکستان، چین، تاجیکستان، ازبکستان و ترکمنستان. هیچ کشور دیگه‌ای توی منطقه این همه کشور همسایه نداره. طبق گزارش مؤسسه مطالعات راهبردی، افغانستان دروازه طبیعی آسیای مرکزی به دریای عرب محسوب میشه. کشورهای آسیای مرکزی که حدود 75 میلیون نفر جمعیت دارن و اقتصادشون بالای 400 میلیارد دلاره، الان مجبورن کالاهاشون را از مسیرهای طولانی روسیه صادر کنن، ولی اگر مسیر افغانستان باز بشه، مسافت رو تقریباً نصف میکنه. برای مثال، گاز طبیعی ترکمنستان که الان باید از طریق روسیه به بازارهای جهانی برسه، میتونه مستقیما از طریق افغانستان و پاکستان به اقیانوس هند برسه. مسافت از اشخاباد تا کراچی از طریق افغانستان فقط 1600 کیلومتره، اما از طریق روسیه 4200 کیلومتر میشه. بر اساس محاسبات بانک توسعه آسیا، اگر مسیر افغانستان کامل بشه، حجم تجارت بین آسیای مرکزی و جنوبی میتونه از 1.2 میلیارد دلار فعلی به 15 میلیارد دلار برسه. این رقم نشون میده که چقدر این مسیر مهمه. فقط صادرات پنبه ازبکستان که الان سالانه 1.2 میلیون تن هست، با باز شدن مسیر افغانستان میتونه به 3 میلیون تن برسه. البته مسئله امنیت هم هست، اما چین باور داره که با سرمایه گذاری اقتصادی میتونه امنیت رو هم تضمین کنه. همین الان بیش از 30,000 کارگر چینی توی پاکستان کار میکنن و امنیتشون تضمین شده. چین برای تأمین امنیت پروژه‌هاش در افغانستان هم آماده پرداخت هزینه‌های سنگینه. قرار 50,000 نیروی امنیتی محلی استخدام بشن تا پروژه‌ها رو محافظت کنن. همچنین چین با طالبان توافق کرده که در ازای سرمایه‌گذاری امنیت کامل پروژه‌ها تضمین بشه. این یعنی طالبان مسئولیت مستقیم حفاظت از کارگران و تجهیزات چینی رو بر عهده داره که یه جورایی کار خیلی سختی براشون محسوب میشه. الان بیایم ببینیم وضعیت فعلی جاده‌های افغانستان چطوره. بر اساس گزارش وزارت راه و شهرسازی افغانستان، کل شبکه جاده‌ای کشور 34,000 کیلومتره که فقط 17,000 کیلومترش آسفالته. اما این آمار کامل نیست، چون بعد از 40 سال جنگ کیفیت این جاده ها خیلی پایینه. اما مشکل اصلی کیفیت این جاده هاست. بعد از 40 سال جنگ بیشتر جاده ها یا نابود شدن یا نیاز به بازسازی کامل دارن. مهمترین جاده افغانستان که کابل رو به قندهار متصل میکنه 80% نیاز به بازسازی داره. این جاده که طولش 525 کیلومتره بعد از جنگ‌های مختلف دارای بیش از 2000 حفره و شکاف بزرگه. حالا چرا این مهمه؟ چون اگر بخوایم افغانستان تبدیل بشه به پل ارتباطی، باید زیرساختاش آماده باشه. الان یک کامیون که از مرز چین وارد افغانستان میشه 72 ساعت طول میکشه تا به پاکستان برسه. اما اگر جاده ها بازسازی بشن، این زمان به 24 ساعت میرسه. این یعنی سرعت حمل و نقل 3 برابر میشه.
بانک توسعه آسیا برآورد کرده که برای بازسازی کامل جاده‌های اصلی افغانستان به 25 میلیارد دلار سرمایه‌گذاری نیازه. چین قبلاً اعلام کرده که آماده پرداخت این هزینه است در قبال امتیازات بلند مدت. این شامل جاده‌های اصلی شمال جنوب و شرق غرب میشه که کل افغانستان رو به هم متصل میکنه. مثلا چین قرار جاده کابل پیشاور رو که 360 کیلومتر طول داره کاملا بازسازی کنه. هزینه این کار 4 میلیارد دلار برآورد شده. اما در ازای این سرمایه گذاری چین امتیاز 50 ساله استفاده از این جاده رو میگیره. این یعنی تمام کامیون‌ها و وسایل نقلیه‌ای که از این جاده استفاده میکنن باید عوارض پرداخت کنن. همچنین چین قرار شبکه ریلی داخلی افغانستان رو هم توسعه بده. این شامل خط ریلی مزار شریف، کابل، قندهار هست که طولش 1200 کیلومتر میشه. هدف اینه که کل افغانستان به شبکه ریلی آسیا متصل بشه. این پروژه شامل ساخت 15 ایستگاه اصلی و 45 ایستگاه فرعی میشه. جالب این که چین برای تأمین مالی این پروژه ها از مدل وام امتیاز استفاده میکنه. یعنی اول پول رو قرض میده، بعد در ازای باز پرداخت امتیاز بهره برداری از زیرساخت ها رو میگیره. همین مدل رو در سریلانکا، پاکستان و کشورهای آفریقایی هم استفاده کرده. حالا بیایید راجع به یکی از مهمترین پروژه‌های انرژی منطقه صحبت کنیم. پروژه تاپی. این پروژه قرار گاز طبیعی ترکمنستان رو از طریق افغانستان و پاکستان به هند برسونه. اسم تاپی از حروف اول این 4 کشور گرفته شده: ترکمنستان، افغانستان، پاکستان، هند. طبق اسناد رسمی که در 2021 بین 4 کشور امضا شده، این خط لوله طولش 1814 کیلومتر است و ظرفیت انتقال 33 میلیارد متر مکعب گاز در سال داره. هزینه کل پروژه 10 میلیارد دلار برآورد شده. این خط لوله از میدان گازی گالکینیش ترکمنستان شروع میشه و از طریق هرات و قندهار افغانستان به پاکستان و نهایتاً به فاضلکاء هند میرسه. چرا این پروژه مهمه؟ چون هند سالانه 200 میلیون دلار هزینه ترانزیت به افغانستان میپردازه. این پول میتونه بخش مهمی از اقتصاد افغانستان باشه. ضمناً پاکستان هم سالانه 500 میلیون دلار هزینه ترانزیت میپردازه. این یعنی افغانستان سالانه 700 میلیون دلار درآمد ترانزیت داره که معادل 2% تولید ناخالص داخلی کشوره. ولی نکته مهمتر اینه که چین مخفیانه پشت این پروژه هست. چینی‌ها 60% هزینه این پروژه رو تأمین میکنن و در ازای اون امتیاز 30 ساله مدیریت خط لوله رو میگیرن. این یعنی چین کنترل کاملی روی انتقال گاز از آسیای مرکزی به جنوب آسیا خواهد داشت. بر اساس گزارش شرکت ملی انرژی ترکمنستان، فاز اول این پروژه که شامل بخش ترکمنستان تا هرات افغانستان هست، 85% پیشرفت داشته. قراره تا پایان 2024 این بخش به طور کامل راه اندازی بشه. این بخش شامل 214 کیلومتر خط لوله و 3 ایستگاه تقویت فشاره. جالب اینجاست که روسیه سعی کرده مانع این پروژه بشه، چون باعث کاهش وابستگی منطقه به گاز روسیه میشه. اما چین از تمام نفوذ سیاسی و اقتصادیش استفاده کرده تا پروژه ادامه پیدا کنه. چین حتی ضمانت خرید 15 میلیارد متر مکعب گاز سالانه از این خط لوله رو داده. همچنین پروژه تاپی با شبکه خطوط لوله چین به آسیای مرکزی متصل میشه. این یعنی گاز ترکمنستان میتونه هم به جنوب آسیا و هم به چین صادر بشه. چین الان سالانه 40 میلیارد متر مکعب گاز از ترکمنستان وارد میکنه و قرار این رقم با اتصال به شبکه تاپی به 65 میلیارد متر مکعب برسه. اگر این پروژه ها موفق بشن، افغانستان تبدیل میشه به یکی از مهمترین مراکز ترانزیت آسیا و همین الان چین داره برای این آینده سرمایه گذاری میکنه. درآمد ترانزیت افغانستان از تمام این پروژه ها میتونه به 5 میلیارد دلار سالانه برسه که معادل 25%